رو حس می‌کردم. دستم روی شونه نوزادم بود، ولی انگار یکی دیگه لمسش می‌کرد. چشم بی صورت. 18 سالم بود. زندگی معمولی پیش میرفت. ولی شبا انگار میخواستن خفم کنن. هوا سنگین بود. صدای باد، صداهای اطراف، حتی صدای قلبم هم خفه میشد. چراغ رو که خاموش میکردم حس میکردم اتاق بزرگتر میشه یا من کوچیک میشم. سایه های روی دیوار نفس میکشیدن. آروم، بی صدا، ولی زنده. اول کابوسام معمولی بود. سقوط، فرار، تعقیب. ولی خیلی زود موجودای بی صورت دورم جمع شدن. گاهی پاهام سنگین می شد. گاهی دستام گیر می کرد. گاهی حس می کردم دارن توی وجودم فرو میرن. صبح بدنم خسته بود، کبود بود. مامانم می گفت خواب دخترم، جدی نگیر. ولی من می دونستم یه چیز واقعی توی تاریکی کمین کرده. بیشتر وقتا قبل خواب یه صدای خفه از گوشه اتاق می گفت میام. شب بعد کابوسا شدید شدن. یه راهروی تاریک، نمزده، بی پایان. یهو هلم دادن. افتادنم واقعی بود. بعدش بیابون بود. سرد، خشک، بی ستاره. یه سری حیوان شبیه گرگ ولی بلندتر و استخونی دورم میچرخیدن. چشاشون خالی بود. انگار تا ته وجودمو نگاه میکردن. صبح بیدار شدم. بدنم پر از کبودی و خراش بود. مامان گفت شاید خوابگردی کردی. ولی من میدونستم این درد از یه جای دیگه میاد. یه غروب رفتم کنار چشمه. هوا ساکت بود. یه حس بد داشتم. انگار یکی نگام میکنه. برگشتم. چند نفر وایساده بودن. سیاه پوش، بی صورت. یهو حس کردم سنگینی افتاد روی شونه‌هام. نفسم بند اومد، چشام سیاهی رفت. به خودم که اومدم تنها بودم. ولی فهمیدم اینا دیگه هوشیار نبود. یاداوری بود. فکر میکردم با ازدواج کابوسا تموم میشن. ولی 4 سال گذشت و بچه دار نشدم. حرف مردم تیر میشد. انگار خود همونا تو چشم آدم نگاه میکردن و قضاوتم میکردن. خوابام خشن‌تر شد. دیگه فقط نمیکشتنم. تحقیر میکردن. میکشوندنم به یه جای عجیب. یه بار وسط بازار حس کردم یه نفر پشت سرمه. کسی نبود. ولی نفس یه موجود رو روی گردنم حس میکردم. نیمه شب بود. باد سرد میوزید. ماه مثل یه چراغ دود خورده بود. زنکی رو دیدم وسط حیاط که لباس پهن میکنه. آروم، نامنظم. انگار توی زمان گیر کرده. فکر کردم ملکی خانومه. صدای زدم. جواب نداد. نزدیکتر شدم. صورت نداشت. اون شب تا صبح از هر صدایی میپریدم. صبح مامان آروم گفت اونا هنوز باهاتن. مراقب باش.
مامان منو برد پیش دعانویس. آب نگاه کرد، کتاب باز کرد، ذکر خوند. یهو گفت 14 سالگی، غروب، آب داغ. بدنم لرزید. یه خاطره نصف نیمه، یه حس گناه که مال من نبود ولی با هم بزرگ شد. دعانویس گفت این موجودا مسلمونن، نه خوبن نه بد، قضاوت میکنن. اون شب دوباره بردنم توی چاه تاریک و میزدنم. صبح که شد فقط تونستم دوباره نفس بکشم. اون شب خواب نبودم. بیدار بودم و حضورشون رو حس میکردم. هوا سنگین، نفس تنگ. یهو کشیده شدم. افتادم توی چاه تاریک. صدایی گفت میای. میزدم، میافتادم، سردم میشد. یهو صدای مامانم توی ذهنم. بسم الله دخترم، بسم الله. چشم باز شد. صبح شده بود. بدنم درد داشت ولی زنده بودم. بعد اون شب خوابام دیگه فقط خواب نبود. هرچی می دیدم بعد چند ساعت توی واقعیت تکرار می شد. سگ سیاه دیدم. ظهر همون سگ همون مسیر رو رفت. سقوط یکی رو دیدم تا شب همون اتفاق افتاد. دیگه نمیتونستم بگم خواب بود. وقتی مادر شدم ترسم بیشتر شد. یه سایه می اومد بالای تخت بچم. نفس کسی رو حس می کردم. دستم روی شونه نوزادم بود ولی انگار یکی دیگه لمسش می کرد. فریاد زدم ولی صدا نداشتم. از اون شب هر کاری می کنم اول بسم الله میگم. سالها گذشت و فهمیدم همه اون کابوسا یه معامله قدیمیه. یه چیز بین ما و اونا. یه شب سایه اومد نزدیک پنجره. اگه بسم الله نمی گفتم مطمئن بودم یه چیز خیلی بد اتفاق می افتاد. فهمیدم تنها دفاعم همین بسم الله و هوشیاریه. یه بار یه سایه بلند توی کوچه افتاد. بسم الله گفتم. یکم عقب کشید. ولی حضورش هنوز بود. یه بار خواب آتیش دیدم. صبح همون خونه آتیش گرفت. خواب سقوط دیدم. چند ساعت بعد اتفاق افتاد. هر خواب یه هشدار بود. شبا طولانی بودن. گاهی نمیتونستم پلک بزنم. سایه ها تکون میخوردن. باد سوت میزد. یکی زمزمه میکرد. یه بار حس کردم یکی داره گردنم و فشار میده. نفسم برید. فقط با بسم الله تونستم رها بشم. اونا فقط شب نبودن. روزم دنبالم بودن. یه بار وسط بازار سایه‌ای دیدم. برگشتم. هیچ کس نبود. ولی حس کردم منتظر فرصتن. نمیخواستم بچه‌مم گرفتار اونا بشه. 4 سال گذشته. ولی هنوز قبل هر کاری بسم الله میگم. چون اونا هنوز هستن. سایه ها، خواب ها، نگاه ها. هر بسم الله یه دیوار ناپیداست. اگه یادم بره هیچ چیز نمیتونه نجاتم بده.